سلام، خیلی خوش اومدید. داخل این ویدیو قرار با هم درس 14 کتاب 504 واژه ضروری رو بررسی بکنیم. داخل ویدیوی قبلی درس 1 تا 13 بررسی شده و رسیدیم به درس 14 که یه جمله آغاز شده و گفته Words like fine flowers have their colors too. یه کلمات مثل گلهای زیبا رنگای خاص خودشونو دارن. اینجا فاین و معنی زیبا در نظر میگه. کلمه اول unruly. Hard to rule or control, lawless. مثال اول نگاه بکنیم. unruly behavior is prohibited at the pool. خب ما دفینیشنی که خوندیم در واقع به این نتیجه رسیدیم که unruly به معنی غیر قانونیه. اما حالا مثال اول یه بار دیگه دقت بکنیم. unruly behavior is prohibited at the pool. ما میتونیم unruly رو به معنی غیر مناسب یا بهتر بگیم نامناسب inappropriate هم معنی بکنیم که استفاده شد اینجا ازش. B. When he persisted in acting unruly, Ralph was fired from his job. یه وقتی اون پافشاری کرد، اصرار که به انجام دادن اون کار غیر قانونی، دیگه از شغلش اخراج شد. persisted داشتیم وقتی درس قبلی معنی insist، اصرار کردن، پافشاری کردن. C. His unruly actions were a menace to those who were trying to work. میگه اون کاراش واقعا یه تهدیدی بود واسه کسایی که سعی داشتن کار انجام بدن. menace به معنی threat یا همون تهدید. کلمه دوم rival. Person who wants and tries to get the same thing as another. One who tries to equal or do better than another. rival به معنی رقیبه. منتها اینجوری که مثلا شما این نفر همکار هستید، هر دوتون یه هدف مشترکی دارید و میخواید به اون هدف برسید. پس شما دوتا در واقع یه جوری با هم رقابت دارید دیگه. به این نوع رقابت ما میگیم rival. حالا مثال اول نگاه بکنیم. The boxer devised an attack that would help him to be victorious over his young rival. devise هم داشتیم یعنی اختراع کردن، حالا میشه اینجا معنی ابداع کردن و یه نوع فن جدید رو ابداع کرد که بتونه رقیبش رو شکست بده. victorious هم که داشتیم به معنی پیروز. و مثال B. Sherry didn't like to compete because she always thought her rival would win. میگه اون هیچ وقت نمیخواد رقابت بکنه به خاطر اینکه همیشه فکر میکنه رقیبش برنده میشه. C. Saidman and son decided to migrate to an area where they would have fewer rivals. میگه که اونو تصمیم گرفتن به یه ناحیه‌ای مهاجرت بکنن، میگریت نقل مکان بکنن که رقبای کمتری داشته باشن. اما کلمه سوم violent. Acting or done within strong rough force یعنی خشن. مثال اول very carefully we approach a violent man. ما خیلی محتاطانه به اون مرد خشن نزدیک شدیم. approach به معنی نزدیک شدن. B. Violent behavior is prohibited on a school grounds. میگه رفتار خشن داخل محوطه مدرسه در واقع غیر قانونیه، ممنوع شده. is prohibited. و مثال C. Vernon had a tendency to be violent when someone angered him. میگه که اون شخص ورنون این تمایل داره که خیلی آدم خشنی بشه وقتی که یه نفر واقعا عصبانیش میکنه. اینجا انگر به عنوان فعل استفاده شده. کلمه چهارم brutal. coarse and savage like a brute. cruel. خب ما میتونیم brutal هم به معنی وحشی معنی بکنیم هم به معنی ظالم. brutal, savage and cruel. Dozens of employees quit the job because the boss was brutal to them. اونا شغلشون رو ترک کردن به خاطر اینکه رئیس باشون ظالمانه رفتار میکرد، چون رئیس ظالمی داشتن. brutal. B. The brutal track coach persisted in making the team work out all morning under the hot sun. میگه که اون مربی ظالم تیم مجبور کرد که داخل اون زیر اون آفتاب داغ کل روز مثلا تمرین بکنن. work out یعنی تمرین کردن، ورزش کردن. اونا رو مجبور کرد. C. Soaring to catch a murderer, the detectives revealed that it had been an unusually brutal violent crime. میگه که اونا اول قسم کنن که قاتل پیدا میکنن، بعدش هم اینو دیگه برملا کردن که واقعا یه پرونده عجیب غریبیه که خیلی ظالمانه و وحشیانه و خشن این جرم صورت گرفته. اما کلمه پنجم opponent ما میتونیم اینو در واقع سینونیم رایول هم بگیریم، منتها یه تفاوتایی دارن.
که به definition نگاه بکنیم مشخص میشه. Person who is on the other side of a fight، در واقع تو طرف مقابل قرار داره. Person who is on the other side of a fight, game or discussion, person fighting, struggling or speaking against another. در واقع کلا مخالف توه، ضد تو دیگه. این تفاوت اپوننت و رایوله. مثال اول: The Russian chess player underestimated his opponent and lost. میگه که اون بازیکن روسی شطرنج حریفش رو دست کم گرفت. underestimate میشه دست کم گرفتن. overestimate یعنی خیلی بالا گرفتن. He was a bitter opponent of costly urban reform. اینجا این عبارت bitter opponent یعنی مخالف سرسخت اصلاح امور شهری، مثلا urban میشه شهری دیگه، ریفورم میشه اصلاح کردن. حالا اینجا به عنوان نون استفاده شده. میگه اون مخالف سرسخت اصلاح امور شهری بود. C. Seeing his flabby opponent, the slugger was sure he would be victorious. flabby داخل درس قبلی داشتیم معنی شلوول. بعد اینجا که گفته slugger was sure میتونیم ما ازش اینجوری استفاده کنیم که بگیم slugger was positive، یعنی خیلی مطمئن بود که پیروز خواهد شد. اما کلمه ششم brawl، a noisy quarrel or fight. quarrel به معنی دعواست، مثلا این دعوا بیشتر لفظیه، یعنی به زدن دیگه ختم نمیشه، بیشتر فقط لفظیه. مثلا مثال اول: The journalist covered all the details of the brawl in the park. Larry dreaded the brawl with his father over finding a job. اینجا دوره مشخصه، میگه که از اون دعواه، از اون بگو مگوه فراریه تا اینکه مثلا بخواد یه شغلی پیدا بکنه. سر اینکه یه شغلی پیدا بکنه واقعا فراریه براول. What started out as polite discussion soon became a violent brawl. خب کلمه ششم brawl، a noisy quarrel or fight، میشه دعوا کردن. دعوا بگو مگو، فرق نمیکنه چه فیزیکی باشه یا فقط لفظی باشه. مثال اول نگاه بکنیم: The journalist covered all the details of the brawl in the park. میگه اون روزنامه‌نگار تمام اخبار راجع به دعوای توی پارک رو پوشش داد. اینجا کاور معنی پوشش دادن. B. Larry dreaded the brawl with his father over finding a job. میگه که لری اصلا از این فراریه که راجع به باباش دوباره راجع به پیدا کردن شغل بشینه دعوا بکنه. C. What started out as a polite discussion soon became a violent brawl. میگه اون چیزی که اول یه مباحثه خیلی مؤدبانه بود خیلی سریع شد یه دعوا. اما کلمه هفتم duplicate، an exact copy، make an exact copy of something, repeat exactly. Elliot tried to deceive Mrs. Held by making a duplicate of my paper. خب اینجا میشه چی duplicate؟ کپی کردن دیگه. make an exact copy of something، repeat exactly، همون کپی کردن خودمون معلوم میده. We duplicated the document so that everyone had a copy to study. ما اون مدرک رو کپی کردیم پس همه دیگه یه کپی داشته که مطالعهش بکنن. C. The so-called expert did a medical job of duplicating the Van Gogh painting. میگه که اون متخصص خیلی خوش آوازه، so-called اینجا به همچین معنی استفاده میشه، میگه که یه کار خیلی متوسطی رو انجام داده راجع به تقلید نقاشی ون گوگ. پس طوری که اینجا معنی تقلید هم هست چون آخرش گفته repeat exactly، پس معنی تقلید هم میتونیم استفاده بکنیم. کلمه هشتم vicious، evil, wicked, savage. Lisa was unpopular because she was vicious to people she had just met. میگه که لیزا خیلی آدم محبوبی نبود به خاطر که اون همیشه خیلی فریبکارانه با کسایی که تازه ملاقاتشون کرده بود رفتار میکرد. B. The vicious editor published false stories about people he disliked. میگه اون ناشر فریبکار یه داستانه غلطی راجع به کسایی که دوستشون نداشت پخش کرد. C. Mr. Voss was reluctant to talk about his vicious pit bull. Reeling, turning or swinging round and round, spinning. The space vessel was rearing around before it landed on Earth.
میشه چرخیدن rotate. B. As they tried to lift the bulky piano, the movers went reeling across the living room. اونو اول چرخیدن بعد بالا بردنش. As they lift میشه بالا بردن. Because Angelo drank too much, he commenced to feel that everything was reeling around the bar. میگه به خاطر اینکه اون خیلی خورده بود و مست بود، اون فکر کرد دیگه همه چی دارن شروع میکنن به چرخیدن تو اون بار. و کلمه دهم underdog. Person having the worst of any struggle, one who is expected to lose. Minority groups complain about being the underdogs in the century. میگه کسایی که در واقع پیش بینی میشه که یه چیزی از دست بدن یا ضعیف باشن یا کلا تو سری خور باشن، ما از underdog استفاده میکنیم. B. I always feel sorry for the underdog in a street fight. میگه من همیشه واسه کسایی که تو دعوای خیابونی کسی که کتک رو میخورم متاسفم. The Jets were identified as underdogs even though they had beaten the Steelers earlier in the season. و کلمه 11 thrust. Push with force. یعنی خیلی محکم فشار دادن. Once the jet engine was ignited, it thrust the rocket from the ground. B. He had adequate strength to thrust himself through the locked door. Eva was in a terrible rage when she thrust herself into a room. اما کلمه 12 bewildered. Confused, completely puzzled. bewildered یعنی کاملا شوکه شده، گیج شده. از پازل هم استفاده کرده. پازل بعد همیشه سعی کنی حلش کنی دیگه. قبلش یه چیز مبهمیه، واسه همین از پازل هم استفاده میکنم. A. The lawyer was bewildered by his client's lack of interest in the case. میگه که اون وکیله گیج شده بود از اون علاقه و اشتیاق کم موکلش به پرونده. His partner's weird actions left Jack bewildered. این کارهای عجیب غریب پارتنرش در واقع جکو گیج کرده بود. Bewildered by the sudden hazy weather, he decided not to go to the beach. میگه bewildered یعنی با توجه به اینکه خیلی واسش عجیب بود و کاملا گیج شده بود اون هوای مه‌آلود، تصمیم گرفت فقط نره دریا. Words in use. Roller derby. The most unruly game known to man or woman is the roller derby. Revived every so often on television, it has no rival for violent, brutal action. The game commences with two teams on roller skates circling a banked oval track. میگه که غیرقانونی ترین مسابقه واسه هر مرد و زنی رولر دربیه که از اون خشن‌تر و بی‌رحمانه تر اصلا نیستش. بعد میگه the one or two skaters try to break out of the pack and lap the opponents. When the skaters leave the pack, the brawl begins. وقتی که پکا رو در واقع از اونجا میرن، تازه اون دعوای شروع میشه. The brawl begins. No sport can duplicate the vicious shrieking, pushing, elbowing and fighting all at high speed. میگه هیچ ورزشی نمیتونه شبیه سازی بکنه، دوپلیکیت بکنه، کپی بکنه این در واقع فریادها و هول دادن رو با مثلا با آرنج زدن تو پهلوها و البوینگ به همین معناست و کل این بحث و جدل ها رو نمیشه اصلا کپی کرد، هیچ ورزشی نمیتونه کپی بکنه. And women are just as much of a menace as the men. یعنی خود زن‌ها هم به اندازه مردان یه تهدید، یعنی یه چیز خطرناکی هم. Often considered the underdog, the female skater can thrust a pointed fingernail into the face of bewildered enemy. میگه حتی اونا میتونن با توجه به اینکه دست کم گرفته میشن، اینجا considered the underdog یعنی این فرد ضعیفه در نظر گرفته میشه، هم میتونن خیلی راحت یارو رو سورپرایز بکنن. bewildered که اینجا به خوبی ازش استفاده شده. خب این درس هم به اتمام رسید، خیلی درس سختی نبود، امیدوارم که لذت برده باشید. تا درس بعدی، خدا نگهدار.